هنگامی که یوسف از نسل ابراهیم مسئولیت بزرگی در مصر داشت، از پدرش یعقوب و تمام خانواده اش خواست که به مصر بیاید تا با هم زندگی کند. آنها سالهای طولانی در مصر زندگی کردند تا اینکه یعقوب، یوسف، همه خواهران و برادران و تمام نسل‌های آنها مردند. فرزندان نسل دوم عبرانیان رشد کردند و زیاد شدند تا اینکه سرزمین مصر را پر کردند. فرعون جدید در آن زمان یوسف را نمی‌شناخت. او از افزایش تعداد عبرانیان چنان ترسیده بود که به قوم خود گفت: ما باید پلان منظمی برای جلوگیری از افزایش تعداد آنها در صورتی که با دشمنان ما علیه ما بجنگند و ما را از سرزمین خودمان بیرون کند در نظر بگیریم. از این رو دستور داد تا آنان را در کارهای سخت استخدام کند تا تحقیر شود. با این حال کوشش کردند تا از زیاد شدن نسل آنها جلوگیری کند، اما تعداد آنها افزوده شد. مصریان بیش از حد از آنها می ترسیدند و آنها را به بردگی می گرفتند و کوشش کردند تا آنها بدبخت شوند. فرعون نیز به مصریان دستور دادند هنگامی که زنان عبری زایمان کردند اگر پسر است او را بکشد و اگر دختر است زنده بماند. و قابله ها از خدا می ترسیدند و دستور فرعون را اطاعت نمی کردند و پسرهای تازه متولد شده را نمی کشتند. وقتی فرعون علت را پرسیدند گفتند زنان عبری بسیار قوی هستند، نمانند زنهای مصری. آنها همیشه قبل از اینکه به آن برسیم زایمان می کند. پس فرعون به قوم خود دستور داد که هر بچه تولد شده عبری را به دریا بیندازید. یک زن عبری بود که نتوانید پسرش را در دریای نیل بیندازد، بنابراین او را به مدت 3 ماه پنهان کرد. وقتی دیگر نتوانست او را پنهان کند، او را در سبد گذاشت و در دریای نیل رها کرد. آن خواهر از دور نگاه میکرد تا ببیند چه بلایی سر پسرش می آید. دختر فرعون با خدمتکارانش در دریای نیل آب بازی میکرد. سبد را گرفت و آن را باز کرد. متوجه شد که یک نوزاد عبری که از قوم خدا است داخل آن می باشد. خواهرش نزد دختر فرعون آمد و گفت: آیا می خواهی زنی برایت بیاورم تا آن کودک را شیر دهد؟ او گفت: درست است، بیار. پس دختر مادرش را که مادر موسی بود صدا کرد. دختر فرعون با او گفت: به این کودک شیر بده و من پولی برای تو می پردازم. و همین طور هم شد. وقتی کودک بزرگ شد او را نزد دختر فرعون آورد. دختر فرعون او را به فرزندی قبول کرد و نام او را موسی گذاشت. موسی توسط او در قصر بزرگ شد و بر تمام علم و حکمت مصر تسلط یافت. روزی موسی به دیدار قوم خود رفت. او یک مصری را دید که یکی از آنها را میزند. موسی مصری را کشت و او را در خاک دفن کرد. روزی بعد 2 عبری را در حال جنگ کردن دیدند. به یکی از آنها گفت: چرا با برادرت جنگ میکنی؟ او جواب داد: تو چه کاره هستی که بین ما قضاوت میکنی؟ آیا میخواهی ما را بکشی همان طوری که دیروز آن مصری را کشتی؟ موسی ترسید، زیرا متوجه شد که خبر جنایت او منتشر شده است. وقتی فرعون ماجرا را شنیدند سعی کردند موسی را بکشد، اما موسی به بیابان فرار کرد و به شهر دوری رفت. در آنجا با مردی آشنا شد و با دخترش ازدواج کرد و نزد او مصروف چوپانی شد. مادر موسی، خواهرش و ماماهای او تصمیم گرفت از دستور فرعون سرپیچی کند، هرچند این به معنای به خطر انداختن جانشان بود. چرا؟ چی چیزی ثابت می کند که موسی می دانست که او از نسل عبری است، حتی اگر در قصر به عنوان پسر فرعون بزرگ شده باشد. یک اتفاقی که زندگی موسی را به طور کلی تغییر داد چی بود و چه رویدادی زندگی شما را تغییر داده است؟